سلام دکتر شبای عزیز، به مدی مدیکس خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. با سلسله درس های آناتومی من امروز در مورد کاردیاک انرویشن صحبت میکنیم یا تعصیب قلب. اساسا قلب که سلف ریتمیک است یا پیس میکر خودش داره و بدون از اینکه توسط تنبیهات خارجی بر از این موجود باشه یا کدام تنبیه خارجی، بدون تنبیه خارجی باعث از این میشه که خودش سیالات برقی را تولید کنه و باعث تقلص قلب شود. اما اتونومیک نروس سیستم یا سیستم عصبی اتونومیک در کنترل اینمی فعالیت قلب باز رول داره. در این قسمت پس نوشته میکنم که AN is control of heart. AN is control of the heart. یعنی کنترل اتونومیک نروس سیستم، کنترل هارت که توسط عصب سمپاتیک و پاراسمپاتیک حال چگونه قلب کنترل میشه. ما گفتم که خودش تولید سیالات میکنه و در پاروی از این باز انرویشن شده یا عصب کشی هم شده توسط اتونومیک نروس سیستم که اتونومیک نروس سیستم که است در این قسمت شامل یکی عصب سمپاتیک می باشه، سمپاتیک و دیگه پاراسمپاتیک. سمپاتیک نروس سیستم و همچنان پارا سمپاتیک نروس سیستم. توسط این دو دانه هم عصب دهی شدن. شعبات از برانش عصب سمپاتیک یعنی سمپاتیک نروس سیستم و همچنان پاراسمپاتیک نروس سیستم هر دوی از این چی را می سازند؟ در نتیجه باعث تشکیل یک شبکه عصبی میشه که را به نام کاردیاک پلکسوس یاد میکنیم. کاردیاک پلکسوس شبکه قلبی برش میگیم. کاردیاک پلکسوس که است باز خودش دو بخش داره یا دو پارت داره. چند پارت داره؟ دو پارت داره. یکی زیرا میگیم سوپرفیشیال پارت، سوپرفیشیال پارت یا اون بخش سطحیش و دیگه میگم دیپ پارت یا بخش عمیقش. خب ببینیم شعبات دو دانه عصب گفتم، پاراسمپاتیک و سمپاتیک، هر دویش میاد چی رو میسازه؟ پلکسوس میسازه، کاردیاک پلکسوس. که کاردیاک پلکسوس دو پارت داشت، سوپرفیشیال پارت و دیپ پارت. سوپرفیشیال پارت از اینکه است در قسمت آورتیک آرچ میبینین، اینی آورتیک آرچ است یا قوس ابهر است که ما در موردش صحبت کرده بودیم. پایینتر از قوس ابهر یا آورتیک آرچ در اینی ساحه تقریبا در اینی ساحه پایینتر از قوس ابهر میان آورتیک آرچ و پلمونری ترنک، میان این دو دانه، میان چی؟ میان آورتیک آرچ یا برای شما نوشته میکنم، میان آورتیک آرچ و همچنان پلمونری ترنک، میان این دو دانه چی قرار داره؟ اینمی پلکسوس قرار داره که به نام کاردیاک پلکسوس یاد میکنیم. البته کدام پارتش؟ سوپرفیشیال پارتش در اینجا قرار داره از مجموعه عصب سمپاتیک و پاراسمپاتیک در اینجا تشکیل شده. بعد از او دیپ پارت داره، بخش عمیقش. بخش عمیقی از در کجا قرار داره؟ بخش عمیقی از که در عقب. ببینین اینی آورتیک آرچ است، در پشت سر آورتیک آرچ در قسمت تراخیال بایفرکیشن. برای شما در مورد تراخیا ما صحبت کرده بودم که تراخیا محلی که به دو بخش تقسیم میشه رو میگم تراخیال بایفرکیشن. پس ببینین اینی اصلا شعبات عصبی است و این هم تراخیا است. تراخیا در این قسمت به دو بخش تقسیم شده. محلی که به دو بخش تقسیم میشه در این قسمت میبینین اینجا شعبه از یک شبکه از عصب ها در اینجا قرار داره. اینا میره به نام دیپ پارت یاد میکنیم، میگیم دیپ پارت. دیپ پارت کاردیاک پلکسوس در اینجا قرار داره، در قسمت تراخیال بایفرکیشن در عقب آرچ آف آورتا در این ساحه قرار داره. خب این حال ببینین در این قسمت از اینمی کاردیاک پلکسوس ها شعبات باز خارج میشه، هم شعبه سمپاتیک هم پاراسمپاتیک و میای باز قلب تعصیب میکنن. سمپاتیک پاراسمپاتیک هر دویش از جا خارج میشه و میای قلب باز
تاثیر میکنن. خب پس اینال کاردیاک پلکسوس ها را گفتیم از سمپاتیک و پاراسمپاتیک ساخته میشه. اینال عصب پاراسمپاتیک از کجا میشه؟ عصب پاراسمپاتیک که در کاردیاک پلکسوس میایه، ببینید عصب سمپاتیکش است، پاراسمپاتیکش است. در کاردیاک پلکسوس چی دیپ پارت چی سوپرفیشیال پارت. یکی میایه این عصب واگوس است، واگوس نرو. دهمین زوج قفی یا کرانیال نرو است که در مورد کرانیال نرو ها در بخش هد و نک با صحبت میکنیم. کرانیال نرو دهم است که در این قسمت میایه و چی رو میسازن؟ در این قسمت یک شبکه رو میسازن به نام کاردیاک پلکسوس. و عصبای سمپاتیک نرو سیستم یک درجه موجود است از کجا میشه؟ سمپاتیک نرو سیستم از T1 تا به T5 سپاینال نروز می باشه. سپاینال نروز یعنی سپاینال نرو های از قسمت سویه T1 تا T5 عصب سمپاتیک منتقل می سازن به کاردیاک پلکسوس. از کجا؟ از T1 تا T5. توراسیک اول، دوم، سوم، چهارم و پنجم تا یک قسمت یا منتقل می سازن از چی را؟ به این شکل منتقل می سازن عصب پاراسمپاتیک به قسمت کاردیاک پلکسوس ها منتقل می سازن. خب این شد عصب پاراسمپاتیک و هم شد عصب سمپاتیک. البته عصب سمپاتیک که است در مورد سمپاتیک ترانک ما صحبت کرده بودیم در وقتی که در بک صحبت کردیم. شما میتونید ویدیو را ببینید. در اون قسمت ما در مورد اسپاینال گانگلیون ها صحبت کرده بودیم، در مورد سمپاتیک ترانک صحبت کرده بودیم که عصب ها زمانی که خارج میشن بعد از اون یا هم دمو گانگلیون ها ساینپس میشن، سپاینال گانگلیون ها که بود، یا دمو قسمت ساینپس میشدن یا به طرف بالا میرفتن یا به طرف پایین میآمدن. اینا رو ببینید. عصب T1 که سمپاتیک نرو سیستم که از اینجا خارج میشه در سویه خود فقرش در اوج گانگلیونی که موجود بود در اوج ساینپس نمیشه بلکه به طرف بالا میره و اینه در قسمت سرویکال در قسمت توراسیک بالایی بالاتر از اون سویه خودش در اوج ساینپس میشه و بعد از او عصب پست گانگلیونیک فایبر میایه به کاردیاک پلکسوس. یعنی از یا پری گانگلیونیکشان که هست میره در قسمت سرویکال یعنی در گردن و یا هم در قسمت اپر توراسیک که مثلا از T5 میاد T1 دیگه ساینپس میشه و باز از اینجا یک دانه نیرون دیگه میایه به قسمت کاردیاک پلکسوس که میگیم پست گانگلیونیکش میایه. یعنی پست گانگلیونیک سمپاتیک فایبرها و همچنان پری گانگلیونیک واگوس نرو که ما در مورد گانگلیونیک، پری گانگلیونیک، پست گانگلیونیک، در مورد سمپاتیک ترانک، در مورد تمام از وقتی که در مورد بک صحبت کرده بودیم در مورد از صحبت کرده بودیم، وقتی که در مورد سپاینال نرو البته صحبت کردیم تمام از را ما واضح در موردشون صحبت کردیم. خب ایناله تاثیرات عصب واگوس یا پاراسمپاتیک نرو سیستم در اینجا چی است؟ پاراسمپاتیک اینرویشن اینجا نوشته میکنم PNS اینرویشن. تاثیرات عصب واگوس بالای قلب ای است که یک باعث از این میشه که کاهش بده هارت ریت، ضربان قلب چی میکنه؟ کاهش میده، باعث کاهش کانترکتیلیتیش میشه، تقلصیت قلب هم کاهش میده و باعث از این میشه که همچنان چهارمین چیز که است باعث کانسترکت کرونری آرتریز. خب ببینید عصب واگوس یا عصب پاراسمپاتیک زمانی که میایه بالای اس ای نود، بالای ای وی نود، بالای زیاد تاثیر میگذاره. بالای اس ای نود ای وی نود که تاثیر گذاشت باعث از این میشه که ضربان قلب پایین بره یا هارت ریت پایین بره. هارت ریت که پایین شد پس کانترکتیلیتی یا قوه تقلصی قلبم کاهش پیدا میکنه، چون ضربان کم شد معلوم داره تقلصیت قلبم کاهش پیدا میکنه. اینا تقلصیت قلب که کاهش پیدا کرد فشار بالای مایوکاردیوم یا معضله قلب کم میشه. فشار که کم شد ضرورتش با اکسیژن با مواد غذایی کم میشه. در نتیجه اما کرونری آرتری هایی که در اونجا هست کانسترکت میکنن، تقبض میکنن، چون اونقدر در جریان خون ضرورت نیست پس به این خاطر تقبض میکنن. خب این شد در مورد پاراسمپاتیک نرو سیستم. این که اگر شما میخواین بفهمین که چگونه باعث از این میشه که هارت ریت کاهش بده یا کانترکتیلیتی رو دقیقاً چگونه کاهش میده، یک مکانیزم داره از خود که مربوط آناتومی نمیشه، او رو در بخش فیزیولوژی بالاش بحث کردیم. شما میتونید اتونومیک کنترل اف هارت که ما یک ویدیو هست در مورد از این صحبت کردیم، او ویدیو رو در فیزیولوژی شما میتونید ببینید. و بعد میایم در مورد سمپاتیک نرو سیستم صحبت میکنم. سمپاتیک اینرویشن SNS Innervation. سمپاتیک اینرویشن باعث از این میشه که
هارت ریت بلند ببره، برعکس پاراسمپاتیک عمل میکنه. هارت ریت افزایش میده، کانترکتیلیتی را هم افزایش میده. کانترکتیلیتی را هم افزایش میده و به می شکل دایلیت میکنه کرونری آرتریس یا شریان های کرونری را. ببینید زمانی که عصب سمپاتیک باعث از میشه که قلب تعصیب کنه، قسمت اس نود ای وی نود بندل اف هست، قسمت خود مایوکاردیومش تمامش توسط عصب سمپاتیک میتونه که تعصیب شوه، حتی خود کرونری آرتری ها. این حال عصب سمپاتیک بالای زیاد تاثیر گذاشت، بالای میتونه که یکی هارت ریت بلند ببره، یک ضربان قلب بلند میبره، مثلا در حالت ترس، در حالت گریز، یا هم در حالتی که ورزش میکنین شما. این حالتایی است که عصب سمپاتیک نسبتا غالب میباشه و باعث از این میشه که هارت ریت بلند بره، مثلا کانترکتیلیتی رو بلند میبره و باعث از این میشه که انال هارت ریت و کانترکتیلیتی بلند است، وظیفه بالای قلب زیاد میشه، بالای مایوکاردیوم یا عضله قلب کار زیاد میشه. کار که زیاد شد اکسیژن دیماند یا ضرورت اکسیژن از بلند میره، در نتیجه کرونری آرتری ها یا شریان های کرونری که به خود قلب خود میرسانن و دایلیت میشن، توسع میکنن تا جریان خون زیاد شوه و به مواد ضرورتی که به خاطر عضلات از واره فراهم کنه و غیر از او. سمپاتیک نرو سیستم که است بالای خود کرونری آرتری ها یا شریان های کرونری که ما در موردشان در ویدیو قبلی صحبت کردیم، در خود از وام برای خود ریسپتور یا آخذه ها دارن که میتونن بالای از او عمل کنن، مستقیما او را دایلیت کنن و یا هم او را کانسترکت کنن. هم میتونن دایلیت کنن، هم میتونن کانسترکت کنن، نظر به آخذه هایی که در اوج موجود است برای عصب سمپاتیک. و آخرین چیزی که در موردش صحبت میکنم عبارت از ویزرال افرنس میباشه. در این قسمت نوشته میکنم ویزرال حشوی را میگیم، افرنس هم حسی، یعنی شعبات حسی که بر قلب میباشند. شعبات حسی که بر قلب هستند یا هم یک جزء از کاردیاک پلکسوس هستند، یک کامپوننت یا جزء از چی هستند؟ کاردیاک پلکسوس می باشند. عصب های حسی که هستند، حسیت درد که است پن، حسیت درد توسط بعض عصب های از قلب انتقال میشن که او عصب ها با همراهی عصب سمپاتیک می باشند. یعنی عصب سمپاتیک همراهی میکنن و دقیقاً در سویه اسپاینال کورد، در اسپاینال کورد دقیقاً در سویه T1 تا به T5 در همین ساحه که هستند این عصب های حسی که درد از قسمت قلب منتقل می سازند، در سویه T1 یا T5 در اسپاینال کورد داخل میشن. عصب های حسی هستند که در سویه اسپاینال نرف های T1 یا T5 وارد اسپاینال کورد میشن و معلومات از این قسمت منتقل میسازن، یعنی حسیت درد منتقل میسازن. هرگاه که کرونری آرتری ها بنابر کدام مشکلی، مثلا اتروسکلروزیس باشه که یک پلاک باشه که بند شده باشه و اسکیمیا واقع شده باشه، نتونه خون به یک ساحه قلب درست برسه و در نتیجه باعث از این میشه که در این ساحه درد به وجود بیاید. درد توسط کدام عصب منتقل میشه؟ توسط اینمی عصب ها منتقل میشن که ما گفتیم توسط عصب های منتقل میشن که همراه با سمپاتیک ترنک سیر میکنن و در قسمت اسپاینال کورد سویه T1 و T5 وارد اسپاینال کورد میشن و معلومات از قسمت قلب منتقل میسازن به اسپاینال کورد. دیگه عصب دیگه است که او عصب ها باز چنج یا تغییرات در بی پی یعنی فشار خون و همچنان بلاد کیمستری منتقل میسازن. کو عصب واگوس نرو می باشه. واگوس نرو شعبات حسی دارن. واگوس نرو که برای شما گفتم عصب پاراسمپاتیک برای ساحه میاره، همچنان واگوس نرو شعبات حسی داره که باعث از این میشه تغییراتی که در فشار خون می باشه. فشار خون بلند میشه، پایین میشه که در فیزیولوژی هم بالای از ما بحث میکنیم که بارو ریسپتوراست، کیمو ریسپتوراست، که این تغییراتی که در فشار خون میباشن یا هم تغییرات در بلاد کیمستری است که مثلا سویه اکسیژن کم میشه، سویه اکسیژن زیاد، سویه کربن دی اکساید زیاد میشه، یا هم سویه پی اچ زیاد کم میشه، اسیدوزیس الکالوزیس میشه. پس این میاره کی منتقل میسازه؟ عصب واگوس منتقل میسازه. عصب واگوس وظیفه‌اش این نیست که پن یا درد منتقل بسازه، تنها در مورد بلاد کیمستری و همچنان در بلاد پرشر در تغییرات از رول داره. دکتر سیوی عزیز، این بود بحث امروز ما. خدا کنه که شما از یک چیز را مخته باشین. تا بعد، خداوند یار و مددگارتان.